أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذکر خیر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه جاری بود. در ضمن دومین بیت عقبه نوشته شده است که در آن هنگام به همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر، حضرت علی و عموی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عباس بودند. حضرت عباس گویی مسئولیت مدیریت این دیدار را به عهده داشت و وی روی یک دره حضرت علی را مأمور نگهبانی کرده بود و روی دره دیگر مسئولیت نگهبانی به حضرت ابوبکر سپرده بود. سپس هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه به مدینه مهاجرت کردند، در آن همراهی و مصاحبت حضرت ابوبکر بیان شده است. نوشتند که ظلم و ستم کفار مکه به مسلمانان هر آن در حال افزایش بود و در آن ایام به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رؤیا جایی برای هجرت مسلمانان نشان داده شد. آن زمین شوره زار و پر از درخت‌های خرما بود، اما نام آن زمین نشان داده شده در رؤیا گفته نشده بود. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با توجه به جغرافیا و نقشه آن از روی اجتهاد خود فرمودند که شاید این سرزمین هجر یا یمامه باشد، چنانکه در روایتی از صحیح بخاری نقل شده است و در آن حضرت فرمودند فذهب وحلی الی ان الیمامه او الحجر فاذا هی المدینه یثرب. فکر کردم که آن زمین یمامه یا حجر است، اما متوجه شدیم که آن شهر یثرب است. یمامه نیز شهر معروف یمن است و دهکده های متعددی با نام حجر در منطقه عرب وجود داشت. یک شهر بحرین و بخشی از بحرین را نیز حجر میگویند. به هر حال اندی بعد چنان شرایط رقم خورد که انصار سعادتمند مدینه شروع به گرویدن به اسلام کردند. آنگاه از طریق علقای ربانی بر آن حضرت آشکار شد که آن سرزمین هجرت یثرب بود که بعداً به نام مدینه معروف شد. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام با ذکر این اجتهاد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آن حدیثی که این کلمات را در بر دارد که ترجمه این است که یثرب به صراحت آشکار می سازد که آن جایی را که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از روی اجتهاد خود محل و مصداق پیشگویی تصور کرده بودند اشتباه از آب در آمده. پس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به صحابه و مسلمانان
ستم دیده اهالی مکه اجازه دادند که به مدینه هجرت کنند. همینطور پس از دومین بیعت عقبه این مهاجرت تسریع یافت و خانه های و محله ها تخلیه شدن گرفتن و این وضع خشم سرداران ستمکار مکه را پیش از پیش برافروخت و آنها شدت خشم به خود پیچیدند و از روی عناد و دشمنی گامی دیگر این برداشتند که جلوی هجرت این مسلمانان ستم دیده هم گرفتند و راه و روش‌های جدید و تازه برای ظلم و ستم پیشه کردند. گاهی شوهر را می‌گذاشتند که هجرت کند ولی همسر و فرزندانش را از او می‌گرفتند و گاهی مال و اموال مهاجران را از آنها فراچنگ می‌آوردند و با این بهانه که اینها را در شهر مکه کسب کرده بودید چنان که قرار است از اینجا بروید، تمام این پول و ثروت را به ما بدهید و بروید. و گاهی کسی را میگفتند که قبل از رفتن مادرت را دیدار کن و سپس او را با طناب میبستند و در کلبه ها به بند میکشیدند. ولی این مؤمنان سرشار از ایمان و عشق اسلام و صبور و شکور دیوانه وار بی هیچ تردید هجرت به مدینه را ادامه دادند. به هر حال مکه از مسلمانانی که هجرت برایشان مقدور بود خالی شد و دیگر فقط آن مسلمانان ناچار و درمانده باقی ماندند که ذکرشان در قرآن شریف بدین گونه آمده است که إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حیلة ولا يهتدون سبیلا، یعنی بجز آن مردان و زنان و کودکان که بیچاره و درمانده بودند و هیچ کاری از دستشان ساخته نبود و نمی توانستند راه فرار پیدا بکنند. و به علاوه آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نیز منتظر اجازه خداوند متعال بودند. حضرت علی نیز هنوز در مکه بود و هنگامی که حضرت ابوبکر صدیق برای هجرت اجازه طلبید، آن حضرت به او فرمودند که کمی منتظر بمان، امید است که به من نیز اجازه داده شود. یا به روایت دیگر آن حضرت فرمودند عجله نکن، ممکن است که خداوند متعال برایت همراه و مصاحب نیز قرار بدهد. آنگاه حضرت ابوبکر عرض کرد یا رسول الله، پدر و مادرم فدایتان باد، آیا به شما نیز اجازه هجرت داده می شود؟ گویی با هجرت آن حضرت غم هجران ایشان از بین رفت. حضرت ابوبکر با شنیدن این مژده بازگشت و قصد هجرت خود را به تعویق انداخت و این حکمت را پیشه کرد که دو ناکه را به طور خاص آماده نمود که در سفر هجرت به کار آیند. حضرت مسلم موعود با ذکر این امور می فرمایند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و یارانشان شروع به آمادگی برای هجرت نمودند. خاندان‌ها یکی پس از دیگری شروع به کوچ کردند و حال آن کسانی که منتظر برپای پادشاهی خداوند متعال روی زمین بودند نیز شجاع و جری شدند. گاهی اوقات در یک شبه روی تمام خانه های یک کوچه قفل می‌خورد و هنگام صبح وقتی مردم سوت و کور آن کوچه را می‌دیدند متوجه می‌شدند که تمام اهالی آن کوچه مهاجرت نموده‌اند. و از این تأثیر عمیق اسلام که در باطن در حال نفوذ در مکه بود مردم بسیار متعجب و شگفت زده می‌شدند. سرانجام مکه از مسلمانان خالی شد، فقط چند برده و شخص حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر و حضرت علی ماندند. آن حضرت افزود کفار مکه نسبت به دیگر مسلمانان با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عناد و دشمنی بیشتر داشتند، زیرا می‌دیدند که در اثر تعالیم آن حضرت مخالفت با شرک در حال افزایش است و می‌دانستند که چنانچه بتوانند حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را به قتل برسانند دیگر بقیه مسلمانان از خود پراکنده و متفرق می‌شوند. لذا آنان نسبت به دیگران حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بیشتر آزار و اذیت می‌کردند و قصد داشتند که هر طور شده آن حضرت دست از ادعای
خود بردارند، اما حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم با وجود مشکلات به صحابه دستور مهاجرت دادند و خودشان با آن رنج و آزارها از مکه هجرت نکردند، زیرا از طرف خداوند متعال چنین اجازه داده نشده بود. بنابراین هنگامی که حضرت ابوبکر از آن حضرت اجازه هجرت طلبید، به او فرمودند هنوز شما نیست بمان، امیدوارم که به من نیز اجازه هجرت داده شود. کفار در دارالندوه دور هم شدند تا علیه آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم پنهانی مشورت بکنند. در این باره مستور است که سرداران مکه بسیار خشمگین بودند و از خشم خود به خود میپیچیدند که مسلمانان را از دستشان فرار کردند و الان در دارالندوه جمع شدند. علامه ابن اسحاق میگوید که هنگامی که قریش دیدند که به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گروهی از آن افراد ایمان آوردند که نه از مسلمانان مکه اند و نه از این منطقه و صحابه در حال هجرت به سویشان هستند، آنگاه متوجه شدند که مسلمانان برای خود جای امنی را پیدا کردند و اهالی مدینه به آنان امنیت کامل فراهم نمودند. پس ترسیدند که مبادا حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نیز هجرت نموده و به آنان ملحق شوند. به گمانشان آنان برای جنگ با قریش در حال جمع آوری‌اند. پس این کفار در دارالندوه جمع شدند. دارالندوه آن خانه قصی بن کلاب بود که هر تصمیم قریش آنجا گرفته می شد. هرگاه موضوعی پیش می آمد، سرداران قریش به اینجا جمع می شدند و با هم مشورت می کردند. در روایتی دیگر است که حضرت عبدالله بن عباس تعریف کرد که کفار در دارالندوه جمع شدند تا درباره این موضوع با هم مشورت بکنند و آن روز با هم عهد و پیمان بستند و این روز یوم الزحمه خوانده می شود. جلوی این کفار ابلیس به صورت مردی پیر و سال خورده ظاهر شد. منظور این است که انسانی بود که صفات ابلیسی داشت و به هر حال او چادر گرفته بود و جلوی در دارالندوه ایستاد. مردم با او آشنا نبودند. هنگامی که آنان او را آنجا دیدند گفتند این پیر مردی کیست؟ آن مرد گفت من پیر مردی از اهل نجدم و گفت که من آن سخنانتان را شنیدم که به آن عهد و پیمان بسته اید. پس نزدتان آمده ام تا بشنوم چه تصمیم میگیرید. امیدوارم که راهی یا خیری را پیدا بکنید. و این حرف را نسبت به خود گفت. آن افراد به او اجازه ورود دادند و وی به همراه آن افراد وارد دارالندوه شد. در آنجا تعداد زیادی از سرداران قریش جمع شده بودند که از نامداران آنها عتبه بن ربیعه، شیبه بن ربیعه، ابو سفیان بن حرب، تیمی بن عدی، دو پسر ابو جهل بن هشام و بسیاری از افراد دیگر بودند. همچنین بعضی سردارانی که از قریش نبودند نیز حضور داشتند. هنگامی که همگی جمع شدند نوبت نظردهی فرا رسید. مردی پیشنهاد کرد که محمد صلی الله علیه و آله و سلم را در زنجیره آهنی بکشید و در راه از بیرون قفل کنید و منتظر مرگش باشید. چنانچه قبل از او به دو شاعر نصیب شد، یعنی منتظر به سر رسیدن حیاتش باشید، یعنی مرگ وی را از پا در بیاورد. چنان که آن شاعران قبلی مرده بودند وی نیز خواهد مرد. از همان نقشه برای آن حضرت نیز کشیدند. آنگاه آن پیر مرد نجدی گفت نخیر،
به خدا قسم به نظرم این پیشنهاد خوبی نیست. به خدا اگر شما او را در بند مکشید خبر اسارتش قطعا به یارانش میرسد. آنگاه بعید نیست که آنان به شما یورش برده و این مرد را از چنگتان ببرند و سپس با افزایش تعداد خود شما را مغلوب بسازند. پس پیشنهادی دیگر بیندیشید. آنگاه شخصی پیشنهاد داد که ما این مرد را از میان خود خارج کنیم، از شهر خویش تبعید نماییم. سپس به ما چه که به کجا می رود و کجا زندگی می کند؟ وقتی از بین ما برود دیگر ما از دستش خلاص می شویم و مسئله ما حل می شود و ما دوباره طبق معمول قبلی زندگی خواهیم کرد. آنگاه آن پیر مرد نجدی گفت به خدا این پیشنهاد هم خوب نیست. آیا نمی بینید که سخنان این مرد چقدر عالی و شیرین است و چطور با آن دلهای مردم را رام می کند؟ به خدا قسم اگر این کار را بکنید در امان نمی مانید، چون وی به سوی قبیله از عرب می رود و با سخنان خود آنها را پیرو خود می سازد. آنگاه وی به همراه آنان به سویتان پیشروی خواهد کرد و شما را در شهرتان نابود می کند و امور را از دستتان به کنترل خود در خواهد آورد. آنگاه هر طور بخواهد به شما رفتار می نماید. بنابراین پیشنهادی دیگر بیندیشید. آنگاه ابو جهل گفت نظرم این است که از هر قبیله قریش مردی جوان و قوی و ریشه دار انتخاب گردد و به دست هر یک از آنها شمشیر بران داده شود و آنگاه آنان به محمد صلی الله علیه و آله و سلم حمله کنند. چنان که حمله می شود و او را به قتل برساند، اینطور ما از دست این مرد راحت می شویم. و نتیجه پیشه کردن این روش این است که خون او به همه قبایل تقسیم می شود و بنو عفاف نمی تواند با تمام قبایل به جنگد، لذا به پذیرش دی راضی می شوند و آن را ما می پردازیم. آنگاه آن پیر مرد نجدی گفت همین پیشنهاد عالی است، بقیه پیشنهادات به درد نخور بود. خلاصه همگی به این پیشنهاد اتفاق نظر پیدا کردن و در عین حال خداوند متعال به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از تمام این وضع خبردار چنان که می فرماید و از یمکروا بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک و یمکرون و یمکر الله والله خیر الماکرین. و به یاد بیاورید هنگامی که کافران نسبت به تو توطئه می‌چیدند تا تو را به زندان بیندازند یا به قتل برسانند یا از وطنت بیرون بکنند و آنان مشغول این مکر بودند و خداوند متعال نیز مکر و توطئه‌شان را خنثی می‌کرد و خداوند متعال بهترین چاره ساز است. و همین طور از طریق جبرائیل به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اجازه هجرت داد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که وقتی کفار مکه قصد نمودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بکشند، خداوند متعال به این پیامبر پاک خود از قصد خود آگاه ساخت و دستور داد که از مکه به مدینه هجرت نمایند و بشارت داد که با پیروزی و نصرت خداوند متعال به مکه باز می‌گردند. و روز سه‌شنبه و هنگام ظهر از ایام بسیار گرم تابستان بود و وقتی این آزمون از جانب خداوند متعال آشکار شد، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از گرفتن اجازه هجرت با احتیاط کامل در هنگام ظهر و وقتی که معمولا اهالی مکه در منزل خود میماندند و به دیدن یکدیگر نمی رفتند به خانه حضرت ابوبکر تشریف بردند و احتیاط دیگر این پیشه کردند که به دلیل گرمای شدید سر و صورت خود را با پارچه پوشاندند. هنگامی که آن حضرت به خانه حضرت ابوبکر نزدیک شدند، یکی گفت به روایت طبرانی و فتح الباری حضرت اسما گفت که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این ساعت نزد ما تشریف آورده‌اند، پس حتما موضوع بسیار مهمی پیش آمده است. و حضرت ابوبکر با نگرانی و به روش فداکارانه بیرون از منزل آمدند. پس هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
فداکارانه بیرون از منزل پس هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وارد منزل شدند و حضرت عایشه و حضرت اسما داخل اتاق بودند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به حضرت ابوبکر گفتند که کسانی که پیش شما هستند آنان را بیرون کنید و حضرت ابوبکر عرض نمودند که اینجا فقط 2 دختر من هستند و کسی دیگر غیر از آنان حضور ندارد. یا طبق که روایت دیگر عرض نمود که یا رسول الله اهل خانواده شما فقط اینجا حضور دارند، کسی دیگر نیست. بنابراین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که ای ابوبکر مرا اجازه هجرت داده شده است. حضرت ابوبکر بدون تأمل گفت که یا رسول الله رفاقت شما یعنی من هم همراه شما باشم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بله. این روایت بخاری است. آن زمان حضرت ابوبکر با خوشحالی گریه کردند. حضرت عایشه بیان میکنند که آن روز اولین دفعه متوجه شدم که کسی با خوشحالی هم گریه میکند. پس از آنجا طرح و برنامه ریزی برای هجرت آماده کرده شد. حضرت ابوبکر عرض نمود که من برای این 2 شتر ماده خریده بودم، یکی از این مال شماست. ایشان فرمودند که من با پرداخت قیمت این غرم و وقتی ایشان برای پرداخت اصرار ورزیدن و حضرت ابوبکر ناچار شدند، حضرت ابوبکر 2 شتر ماده با قیمت 800 درهم خریده بود و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برای یکی از آن 400 درهم پرداخت کرد و خریدند. و طبق روایت دیگر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله این شتر ماده به 800 درهم خریدند. سپس قرار شد که منزل اول تا غور سر می شود و تا 3 روز آنجا خواهند ماند و این هم قرار شد که فرد حرفه‌ای را همراهشان میبرند که از تمام اطراف معلوم و نامعلوم آگاه باشد. آنان بابت این با عبدالله بن ارکت قرار بستند و او اگرچه مشرک بود اما آدم شریف و مسئولیت دار و معتبر بود. سیره نگاران در مورد وی میگفتند که او مسلمان نشده بود اما طبق روایتی او بعداً اسلام قبول کرده بود. 3 شتر ماده به تحویلش داده شد و قرار شد که بعد از 3 روز صبح زود جلوی غار ثور حاضر خواهد شد. حضرت عبدالله بن ابوبکر آدم زرنگ بود، بهش مسئولیت داده شد که در مجالس مکه دور بزنند تا از احوال آنان اطلاع به دست آورد و موقع شب در غار ثور تمام گزارش را مطرح کند. عامر بن فهیره غلام حضرت ابوبکر را مسئولیت داده شد که بزهای خودش را دور بر غار ثور میچراند و موقع شب شیر تازه‌ای بز بیاورد و پس از آن زمان خروج از مکه تعیین نمودند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خانه ابوبکر بیرون آمدند و به خانه خود برگشتند. آنجا ایشان حضرت علی را با برنامه هجرت خود آگاه کردند و مسئولیت جان نثار بهش سپردند که امشب او به رختخواب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با چادر سبز یا طبق روایتی چادر قرمزی میخوابد که با همان چادر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشت میخواباند و او به خادم جانثار خود را از کمک و نصرت خداوند متعال قول دادند و در مورد من نگران نباشد و براحت بخوابید و دشمن نمیتواند شما را ضرر برسانند. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بابت امانت اهل مکه هم نگران بودند و فرمودند که او امانت‌های مردم را باز برگرداند و دنبال من بیاید. یعنی به حضرت علی فرمودند که بعد از بازگرداندن امانت‌ها به مدینه بیاید و بنابراین حضرت علی تا 3 روز در مکه اقامت داشتند تا اینکه تمام امانت‌ها از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگرداندند. وقتی او این کار را انجام داد و به مقام قبا با رسول الله صلی الله علیه و سلم ملاقات کرد و ملک شد، پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خانه خود بیرون آمدند در حالی که آدم برگزیده دلیر کفار گوی در اشکان خود خون داشتند و شمشیرها به دست گرفته جلوی خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نگهبانی می‌کردند و منتظر شب بودند تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را موقع شب به قتل برسانند. و ابو جهل سردار آنان بود، با تکبر و تمسخر می گفت که محمد این چنین میگوید که اگر شما از وی پیروی میکنید در آن صورت شما بادشاه عرب و عجم خواهید شد و بعد از مرگ بلند کرده میشوید و باقی همانند اردن
برای شما خواهند بود و اگر شما این کار انجام نمیدید و در اون صورت بین شما جنگ خواهد بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بیرون آمدن و گفتن که بله این چنین میگویم و آیه های سوره یاسین خواندند. یاسین و القرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم یاسین یا سید ترجمه اینطور است که سوگند به قرآن رئیس حکمت آمیز که به یقین تو از پیامبران هستی به راه راست هستی. قرآن از جانب آن پیروزمند غالب و مهربان نازل شده تا مردمی را بیم دهی که پدرانشان بیم داده نشدند و در بیخبری بودن وعده خدا درباره بیشترشان تحقق یافته و ایمان نمی آورند و یقین ما برگردنهایشان تا زخم گلها نهاده ایم و به سبب این سرهایشان به بالاست مادر برابرشان دیواری کشیدیم و در پشت سرشان دیواری و بر چشمانشان نیز پرده افکندیم تا نتواند دید داشته باشد. ایشان بر سرشان خاک افکند از جلوی آنان رد شدند اما قدرت خداوند چنان ظهور کرد که هنگام رفت از دید آنان پنهان بودند بلکه آنان بعد از مدتی در خانه نگاه می‌کردند و اطمینان داشتند که محمد صلی الله علیه و آله روی رخت خواب خود هستند. حضرت میرزا بشیر احمد از این رخ داد این چنین ذکر در سیره خاتم النبیین کردند که موقعی شب بود و قریش ظالم با قبیله های مختلف بودند با تصمیم خونین دور خانه ایشان جمع شده بودند و محاصره کرده بودند و منتظر صبح بودند تا اینکه ایشان از خانه بیرون بیایند با حمله به قتل برسانند. چندین امانت‌های قریش به هوش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بودند و به سبب مخالفت شدید باز هم مردم امانت‌های خود به سبب صدق و امانت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پیش ایشان نگه داشتند. لذا ایشان حضرت علی را درباره امانت‌های آگاهی دادند و تاکید نمودند بدون پس دادن بازگرداندن امانت‌ها از مکه خارج نشود. بعد از این ایشان بهش فرمودند که تو روی رخت خواب من دراز بکشی و تسلی دادند که به فضل خداوند هیچ آسیبی نمیبینی. او دراز کشید و ایشان چادر قرمز رویشان داد. پس از ایشان نام خداوند برد و از خانه خارج شد و آن زمان محاصرین جلوی خانه حضور داشتند اما گمان نمی‌کردند که پیامبر اکرم این زمان شب از خانه بیرون میروند و غافلگیر بودند. ایشان روی سرشان خواب افکنده از درمیانشان خارج شدند و آنان متوجه نشدند. قریش که خانه او را محاصره کرده بودند پس از مدتی به داخل خانه او نگاه می‌کردند. از دیدن حضرت علی که به جای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خوابیده بودند راضی می‌شدند اما هنگام صبح دانستند که شکار خود را دست داده‌اند. آنگاه آنان به این ور و آنور دویدند. در کوچه‌های مکه در خانه‌های صحابه جستن تلاش کردند ولی سراغی نگرفتند و با این عصبانیت حضرت علی را گرفتند و زدند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد این فرمودند که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ناگهان شهر باستانی خود را ترک کردند و مخالفانش به قصد کشتن خانه مبارک را محاصره کردند. سپس دوست عزیز که وجودش سرشار از عشق و ایمان بود با اشاره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با عنوان فداکار بر بالین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خوابید تا جاسوسان مخالفان از هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیگیری نکنند و برای کشتن او را پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گمان کرده همانجا بمانند. کس به بحر کسی سر ندهد جان نفشاند. عشق است که این کار به صدق کناند. هیچ کس سر خود را به خاطر دیگری نمی‌دهد. عشق است که این کار را با صدق
برای انسان واقعی می کند. به هر حال گفتند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در یک وقت شب از خانه بیرون رفتند. در این روایت تفاوت وجود دارد. بخشی میگویند اولین وقت، برخی میگویند نیمه شب، برخی میگویند آخرین شب. به هر حال در این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چه زمانی از خانه خارج شدند اختلاف وجود دارد. در روایتی آمده است که در ثلث آخر شب یعنی خانه بیرون رفتن. پس محمد حسین هیکل می نویسد در ثلث آخر شب حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در حالی بیخبری مخالفان سوی حضرت ابوبکر رفتند. سپس هر دو از در عقبا خانه به سمت جنوب سوی غار ثور رفتند. روایت است که در نیمه شب خروج کردند. پس در دلایل النبوه آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و حضرت ابوبکر در نیمه شب عازم غار ثور شدند. در مدارج النبوه آمده است هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کشف کردند که به وقت صبح هجرت کنند. پس هنگام عصر حضرت علی را فرمودند که امشب اینجا بخواب تا مشرکان در شک و تردید از حق بی خبر باشند. حضرت میرزا بشیر احمد نوشته‌اند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اولین شب از خانه خارج شدند. لذا به تفصیل نوشته شده است که مخالفین جلوی خانه او بودند، حضور داشتند، اما چون گمان نمی‌کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در نیمه های شب از خانه بیرون بیایند و آنان اینقدر بیخبر بودند که وی خاک بر سرشان افکنده از میانشان خارج شدند و آنان حتی خبر نداشتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در چه کوچه اما با شتاب از کوچه های مکه عبور می‌کردند و در مدت کوتاهی از جمعیت بیرون رفت و به غار ثور رسیدند. همه چیز از قبل با حضرت ابوبکر طی شده بود و او هم در راه با او وصل شدند و ملحق شدند. حضرت مسلم او از روایت چنین نقص کرده اند: هنگامی که اهل مکه در مقابل خانه او جمع شده بودند تا او را بکشند، او در تاریکی شب خانه خود را به قصد هجرت ترک می‌کرد. مردم مکه حتما گمان می‌کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از نیتشان خبر رسیده است، اما وقتی از کنارشان گذشت گمان کردند که شخص دیگری است و به جای اینکه بر او حمله بکند از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پنهان شدند تا پیامبر اکرم از نیات آنان با خبر نشود. روزی قبل به ابوبکر نیز خبر داده شد. پس آن دو در مدت کوتاهی از مکه خارج شدند. طیب که حضرت مسیح موعود علیه السلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سحرگاه از خانه وقت صبح از خانه خارج شده بودند. پس او میگوید که هیچ حریفی از مخالفی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در بین راه نادیده بود. با اینکه خروج هنگام صبح بود و همه مخالفان خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم محاصره کرده بودند، خداوند متعال همانطور که در سوره یاسین ذکر کرده از چشمانشان را پوشانده و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر آنان خاک افکنده خارج شدند. به هر حال روایت مختلف وجود دارند، اما نتیجه این است که کفار بی خبر بودند. سپس روایات مختلفی در مورد این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از خروج از خانه به کجا رفت وجود دارند. یکی از روایت ها تأثیر می‌دهد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خانه خود خارج شدند و ابوبکر از خانه خود و در نقطه‌ای از راه هر دو به سمت غار ثور رفتند. در روایت دیگری نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خانه خود سوی غار ثور رفتند و پس از مدتی ابوبکر به خانه او آمد. حضرت علی خبر داد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از اینجا رفتند. حضرت ابوبکر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیروی کردند. به هر حال روایت بسیار ضعیف معلوم می شود و از این روایت چنین تصور ایجاد می شود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم منتظر حضرت ابوبکر بود و او تأخیر کرد. حضرت ابوبکر حتی نادانست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کجا رفته بود و حضرت علی او را از همه چیز آگاه کرد. چگونه ممکن است که سفر مخفیانه مهمی مانند هجرت
داشته باشند و شخص عاقل و مسئول چون حضرت ابوبکر از آن غافل باشد؟ این اصلا ممکن نیست. برای این روایتی غیر از این که در بیشتر کتب آمده است درست به نظر می رسند. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از خانه خود خارج شدند و به خانه مستقیما به خانه حضرت ابوبکر رفتند و از آنجا با حضرت ابوبکر عازم غار سور شدند. آن هنگام دو دختر دلیر با وفا حضرت ابوبکر، عایشه و اسما با عجله برای سفر غذا تهیه کرده بودند که از آن جمله گوشت بریان شده بز بود. به دلیل شرایط سخت و در عجله ظرف غذا که از چرم بود چنین برای بستن نبود، چیزی برای بستن نبود. حضرت اسما پشت بند خود را از میان پاره کرد و از یک قسمت خوجین و از دیگری مشکیزه را باست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله که با دقت این لحظات را تماشا می کرد فرمود که ای اسما، خداوند عوض پشت بندت در جنت 2 تا پشت بندت خواهد کرد. پشت بند یعنی پارچه‌ای که به کمر بسته بود. به موجب این دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و الهه بعد او حضرت اسما را ذات النطاقین نامیدند. در این سفر هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله این آیه را زیر لب می‌خواندند و کل ربی ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. و بگو که مرا همیشه به هر جا بروم و به قدم صدق داخل و به قدم صدق خارج کردن و به من از جانب خود حجت روشنی که دائم یار و مددگار باشد حتی بفرما. و همینطور این دعا را هم ذکر کرده اند. ولیوم اللهم اسبنی فی سفری و اخلفنی و فی اهلی و بارک لی فی ما رزقتنی و لک فزللنی و علی صالح خلقی فقفنی و الیکی و ربی فحببنی و الی الناس فلا تکلنی انت رب المستضعفین و انت ربی اعوذ بوجهک الکریم الذی اشرکت له السماوات والارض و کشفت بالظلمات و صلح الیه الامر الاولین والآخرین ان یحل به غضبک او ینزل الی سخطک اعوذ بک من زوال نعمتک و فجأة الحکمتک و تحول العاقبتک و جمیع سکتک لک العقبی خیر ما ستأت ولا حول ولا قوة الا بک. همه تعریف در انتهایش برای خدا و زیباست که مرا خلق کرده و من هیچ چیزی نبودم. ای الله، ای خداوند، مرا در برابر درس های دنیاوی و زمانی و درس و هولناکی های صبح و شام کمک کنید و در سفرم مرا رفیق باشید و در اهل من جانشین من باشید و همه چیزها که به من عطا کرده در آن برایم برکت نهایید و مرا تابع فرمان خود بسازید و بر بهترین تخلیق مرا استوار بکنید و مرا محبوب رب من بسازید و به مردم نسپارید. شما رب ضعیف ها هستید و رب من هم هستید. چهره روشن کننده شما که آسمان و زمین را روشن کرده است و ظلمات را دور کرده است و معاملات های اولین و آخرین به علتش درست گرداند. من خود را در پناه و همان وجه کریم می اندازم و از این هم پناه شما می خواهم که غضب شما بر من وارد شود یا بر من عصبانی شوید. من پناه شما از این می خواهم که مبادا نعمت شما که بر من نهاده اید زائل بشود و از ناگهان آمدن انتقام شما بر من و آخرین تصمیم گیری شما برم تحویل شود. در شرح زرقانی به جای تحول عاقبت که تحول عافیت که آمده است که معنیش این است که از
آرزوی رفاهی که عطا کردی و از همه کینه تو رضایت شما در هر کار خیری است که میتوانم انجام بدم. هیچ درفندی برای دوری از گناه وجود ندارد و هیچ قدرتی برای انجام نیکی وجود ندارد مگر از طریق شما. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از پشت کعبه رفتن و رو به مکه کردن و خطاب به حجر فرمودند: به خدا سوگند ای مکه، تو محبوب ترین من در زمین خدا و محبوب ترین خدا در زمین خدا هستی و اگر قوم تو مرا مجبور به خروج می کردند هرگز از اینجا هجرت می کردند. امام بیهقی نوشته است که در سفر غار ثور حضرت ابوبکر گه از پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و گه پشت سر آن حضرت گاه به سمت راست و گاه به سمت چپ آن حضرت را می رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدند که چه میکنی، چه کار میکنی؟ حضرت ابوبکر جواب دادند: ای رسول خدا، فکر میکنم که اگر کسی از جلو نمی آید و من از شما جلوتر میروم، وقتی میترسم کسی از پشت حمله نکند پشت شما میروند و گاهی به راست و گاهی به چپ تا از هر سو در امان و امن باشید. بنا به روایتی در سفر به غار ثور قدم مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این سفر کوهستانی مجروح شدند و به روایتی پای مبارک بر اثر برخورد بر صخره‌ای در راه زخمی شدند. وقتی به غار ثور رسیدند ابوبکر رسول الله صلی الله علیه و سلم خواست که در اینجا بیرون غار بمانند. ابتدا اجازه بدهید تا غار را به خوبی تمیز بکنم و اگر خطری وجود دارد باید با اون مقابله بکنم. پس داخل شدند و غار را تمیز کردند و تمام سوراخ‌ها و گودال‌ها را با پارچه‌ای خود بستند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را دعوت دادند که داخل شوند. میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سر خود را بر ران ابوبکر گذاشتند و دراز کشیدند و ابوبکر پای خود را بر سوراخی گذاشتند که برای آن پارچه‌ای نبود و یار در آنجا دیده نمیشد. در روایت آمده است که عقرب یا مار به پای ابوبکر گزید، ولی حضرت ابوبکر هیچ اقدامی نکردند تا آرامش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را مختل نکند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که از خواب بیدار شدند تغییر رنگی چهره حضرت ابوبکر را دیدند و پرسیدند که چه خبر است. تمام ماجرا را بیان کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آب دهان مبارک خود را در آنجا گذاشتند و پاهای ابوبکر طوری شد که گویی هیچ اتفاقی نیفتاده است. از سوی دیگر قریش مکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در محاصره قرار گرفته بودند. یک نفر از آنجا رفت و پرسید چرا اینجا ایستاده اید؟ وقتی مقصود خودشان را گفتند شخصی گفت که او محمد را در حال راه رفتن در خیابان دیده است. وی را مسخره کردند و گفتند که او در رخت خوابش است، شما مدام وی را زیر نظر داریم. بعد از اواخر شب طبق نقشه‌ای که قبل از تعیین کرده بودند و وقتی داخل شدند بلا فاصله چادر را بیرون کشیدند، دیدند که حضرت علی است و او پرسید محمد کجاست؟ پس گفت نمیدانم. مشرکان او را سرزنش کردند و کتک زدند و پس از مدتی محبوس نگه داشتند و بعدا رها کردند، دستگیرش کردند و بعدا رها کردند و با این حال در حالت خشم از آنجا در این روایت آمده است که پس از توبیخ و زد و کوب و ضرب و شتم حضرت علی برگشتن و کوچه های مکه و خانه به خانه به جستجوی رسول الله صلی الله علیه و سلم پرداختند. در همان حال به منزل حضرت ابوبکر نیز آمدن. ابو جهل به روی حضرت اسما و جلو آمد و پرسید پدرت یعنی ابوبکر کجاست؟ و گفت من نمیدانم آنها کجا هستند. بر این آن بعد باطن ابو جهل دستش را بلند کرد و سیلی محکم به صورت اسما زد که گوشوارش افتاد و شکست و همه با حالت خشم برگشتند. آنها که در جستجوی مکه ناموفق بودند کاوشگران مختص را به اطراف مکه فرستادند. امیه بن خلف خود رئیس مکه با یک کارگاه خبره به همراه یارانش به راه افتاد و شکی نیست که این کارگاه واقعا کارشناس بود و فقط این بود که رد پای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را ردیابی کرده است و او را به دهانه غار ثور رسانده و گفت رد پای محمد صلی الله علیه و سلم همین جاست، فراتر از آن نرود. نام برادری نام این کارگاه این کارشناس را علقمه بن خرس نوشته است و گفته است که بر فتح مکه اسلام را پذیرفت.
بله به غار سور اینها با هم گفتگو میکردن و دو مهاجرین در همین حال در همون غار پوشیده بودند و گفتگوهایشان را میشنیدند و حضرت ابوبکر بیان میکنند که من پاهایشان را میدیدم و به سوگند خدا اگر کسی از آنان درون غار نگاه میکرد ما را یا میافت حتما پیدا میکرد و ما شکنجه میشدیم. ولی در همان وقت ترسناک این دو تنها نبودند بلکه یک خدایی که زمین و آسمان در قبضه قدرتش هست با آنها بود و او با نشان دادن مقدرت خود توان خود درختی قبل از آمدن ایشان به آنجا بزرگ کرد و با فرستادن عنکبوت ها تار در دهان غار درست کرده بود و یک جفت کبوتر فرستاد تا لانش را بسازند و در آنجا تخم بگذارند و این در روایت آمده است. بهرحال بعد از این خداوند متعال چطور آن حضرت صلی الله علیه وسلم را در آرامش را داد یا چطور بعد از دیدن این همه اتفاقات با حکم خداوند نبی صلی الله علیه وسلم را حضرت ابوبکر را آرامش دادن؟ ذکر این انشاءالله آینده خواهد شد. تسلی دی ساری باتیں دیکھنے کے بعد اس کا ذکر انشاءاللہ آئندہ ہوگا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.